امروز 9 مارس 2016 از جنازه حاجی عمر رسا 1 سال گذشت، 1 سال سپری شد و رژیم امروزه فکر کرد که با بردن از بین حاجی عمر به این حرکت نقطه میمونه، خاتمه میبنده. که امروزه شاهد این که نه خیلی نشد، روز تا روز مبارزه بازم شدیدتر علیه رژیم امروزه و گفتنی هم که انشالله که امروز جوانایی که میبینین راهی را تا آخر انشالله که میبرن و تا هدفمون ما انشالله میرسیم. هدفای ما یعنی انقلاب کردن در داخل وطن و تاجیکستان است و امروز ما دعوت میکنیم همه نفرایی که روشن فکر گفته خودشون معرفی میکنن، نفرایی که خودشون سیاست مدار گفتن معرفی میکنن و تندرست معرفی میکنن، امروز باید که خاموش نباشن، کنار نیستن، در حالتی که ما وطنمون از دست دادیم، پارچه‌اش از دست دادیم و هر یک تغییرات، هر یک عوض کردن سرقانون که میشود یگان تایید به یگان مردم ما و مردم تاجیکستان فایده ای نداره. همه فایده ای فقط برای یک عائله، برای یک شخص میشود. برای همین امروز روزی نیست که ما کنار بگیریم و خاموش باشیم. دعوت میکنیم همه شما را که به صف مبارزه پیوست بشین تا که نفرایی که امروز دارن ظلم میکنن و وطن ما را خراب کردن و کلگین را باید ما از بین ببریم. اینا باید برای هر یک عملی کردگیشون جزاشون بگیرن و همچنین برای قتل کردن برادر ما اساسگزار گروه 24، اساسگزار حرکت امروزه باید به اینم جواب بدن و انشالله ما امید داریم. ما هدفهای ما معینه، مشخصه که انقلاب کردن است و ما از او مخالفایی نیستیم که ما را یگان دولت مجبور کرده بتونه که ما سر یک میز با شما بشینیم، با رژیم امروزه بشینیم و سر یک مسئله بیه. ما از اون مخالفایی نیستیم که ما را کسی مجبور کرده بتونه که ما به 20%، 30%، 40%، 50% راضی بشیم. ما حتی به 80-90% هم راضی نیستیم. ما میخواهیم 100، یعنی 100% از دست شما ما این حکومت میکشه میگیریم و در دست مردم میتیم تا مردم خودش انتخاب کنه راهی بهترین برای زندگیش، نه اینکه شما یک توده ظالما بالای سر مردم حکمران باشین و بخواین که سلاله خودتونه بالای سر این مردم بیارین ابدی حکمرانی کنین. انشالله که این نقشه شما عملی نمیشه و شما سلاله خودتونه تشکیل کردن نمیتونین. ما نفرایی که هستیم مبارزا، همین مردم، همین مکتب حاجی عمر، انشالله این زنجیر غلامی را میشکنیم و این نقشه شما را برباد میکنیم و شما هر یک نفری که بالای سر مردم ظلم آوردگین جای شما زندان است انشالله و شما برای هر یک جنایتی کردگیتون جزاتون میگیرید.